این مرحوم خمینی میگفت حفظ نظام از قوه واجباته. حالا به خاطر حفظ نظام آدم بکشه، قتل بکنن، دیگه فساد بکنن، 3000 میلیارد اختلاف بکنن، فقط نظام حفظ بشه، دیگه مهم نیست. حالا هر چی میخواد بشه. بله. الو. بله جان بفرمایید. آقا خود سال 88 که شروع شد به قول آقای خامنه‌ای سپته 88 آقای مصباح یزدی تمساح یزدی بعدش گفت تجاوز بردندن چهریزک تجاوز با کسی که برزد نظام بایسته مجازه. ببین چقدر انسان ابلیسه، چقدر آدم شیطانه، چقدر اینا ما که این جماعت دجالیه رو چه تبکاری بودن خدا شده. آقای الله گریه درسته. حالا چیزی می‌خواستم به شما آقای الله گریه جان شما اینا میگین لعنت به ابوبکر و عمر و عثمان، لعنت به این ستا، لعنت به ابوبکر، لعنت به عمر، لعنت به عثمان، بر منکرش لعنت. پس لعنت به خامنه‌ای چی شد؟ پس لعنت به خمینی چی شد؟ من نمیدونم چه شما اینا نمیگید بزرگ. لعنت به خامنه‌ای، لعنت به عمر، لعنت به ابوبکر، لعنت به عثمان، لعنت به خامنه‌ای. اچلاق ملت ایران نابود کرد. خدا شاید مسلمانان رو نابود کردیم. و والله همه لایق کرد، همه رو بیدین کرد، جبر کرد، زردشتی کرد، مسیحی کرد. ای لعنت به خامنه‌ای و خمینی، ای لعنت به اینا که با نظام دروغین اسلامیشون اطاعت مردم رو بین بردن. خدا کارشان کنه. آقا اینا رو چرا نمیگید شما؟ بزرگوار اینا رو الان شما کمر جماعت بکریه و مردم نابود کردید. بدن با امام یه ضربه هیلری هم بدن چرا اینا رو نابود کن، این بچه رو نابود بشن که برن به گورستان تاریخ رو ببندن. خدا شاید برنامه شما رو که میبینم زنده میشم. خدا شاید هر کمکی هر چیزی که شما خواستید بنده جان در راه شما که شما میدم. خدا شاید راه خود شما هم جان میدم. خدا سلامتی بده. راه حسینه، راه مهدی سازمان. خدا شاید بله این شبکه حمایت حالت مهدی پشتشه. خدا شاید سلامت خدا شاید باشه. عمر الله که عثمان مردن رفتن. این خامنه‌ای که الان زنده است داره ظلم میکنه. بله. این خامنه‌ای که الان داره مردم ایران رو بدبختی میکشن. آقا اینا رو بگو قربونت برم. این ظلم این کتابتو بگو. باشه حالا جوابت بدید باشه. خیلی ممنون، خیلی متشکر برادر بزرگوار. یا سلامت باشین، زنده باشین. خیلی متشکرم برادر عزیز. اول این که در ایران اگر مثل من 10 تا بودن اونام صحبت میکردن. در ایران علمای خوب خیلی زیاده برادر من، اما خودتان شما میدانید که اونها جرأت ندارن صحبت بکنن به خاطر اینکه اگر حرف بزنن صحبت بکنن این جماعت اونها رو نابود میکنن و اونها را زیر پای خود له میکنن. شما میدانید دیگر اینا بیرحمند. جماعت حکومت ایران بله خصوصا تازه اینها در برابر لایک ها که مخالف اینها هستن. لایک ها مثلا مثل اکبر گنجی، یک آدم مثلا مذهبی نیست، اصلا منکر خیلی از معتقدات شیعه هست. او اگر مخالفت بکنه برای اون قدر اهمیت قائل نیست این جماعت دجالیه. اونها را با اونها مثلا یک وقتی اونا با اونا مدارا بکنه، تحمل بکنه. خیلی از وقتا مثلا این یکی هست در ایران مقاله می نویسه، فیلم ساخته، نوریزاد رفته پای یک بهایی رو بوسته. آدمه. خب این چه آدمایی که از دین خبری نه، مردم هم میدونن که این بله آدم دیانتی چیزی نداره. او اگر مخالفت کنه با خامنه‌ای، خب خامنه‌ای زیاد پروایی را نداره، اما علماء دین اینها خیلی حساسند. اینها بله از بیدین ها بله 1000 مرتبه مخالفت بکنن او را تحمل میکنن، 1000مش را از علماء دین تحمل نمیکنن، نابودشان میکنن. شما میدونید که آقای منتظری استاد خامنه‌ای است دیگه، خودت خبر دارید، شخصیت دوم در انقلاب بود. اصلا آقای خمینی که مرجع تقلید شد قبل از انقلاب، همین منتظری به زحمات او مرجع تقلید شد و الا او جایگاهی در بین فقها نداشت، مرجعیت نداشت. و چقدر زندان رفت، پسرش کشته شد. آقای منتظری و همه میدانن که بله قانون اساسی جمهوری اسلامی را مثلا او درست کرد و آقای خمینی چقدر از او تعریف میکرد، ثمره حیات من چی کار. او فقط در یک سخنرانی خود بله سخنرانی کرد در قم، در اونم در بین نه علنی
در بین همون جلسه درسش برای طلبه های خودش، شما یادتون هست که با او چی کار کردن؟ با او چی کار؟ خدا شاید من خودم یادم هست که اینا ریختن اونجا در خانه اش و اون حسینی اش بله شکستند، قرآن ها را شکستند و یک جو وحشت آمیزی اونجا ایجاد کرده بودن. خدا شاهد، به این بلندگوهای بزرگ اونجا نصب کرده بودن، تمام خیابان هر طرف، که ما از اینجا بله از خانه ایشان چی پیدا کردیم؟ اسناد جاسوسی فرانسه، اسناد جاسوسی آلمان، اسناد جاسوسی، در حالی که همین که آقای منتظری خوب استاد آقای خامنه ای بود. اگر او جاسوس فرانسه و آلمان و انگلیس و آمریکا هست کارشون از بیخ خرابه دیگه. اون زمانی که آقای خامنه ای بله احدی برای او چیز قائل نبود، مردم ایران شعار میدادن که الله اکبر خمینی رهبر، منتظری سرور. اون به یاد شما که هست اون زمان که اصلا بعد از نام آقای خمینی الله اکبر خمینی رهبر ذکر آقای منتظری بود، منتظری سرور. اون منتظری سرور را که اسنادش آوردیم و به زودی ما ایشان را محاکمه میکنیم. و این پیرمرد را چند مرتبه در همین قد حیا نکرد خامنه‌ای که پیرمرد و استادشه که سنش از 70 سال بالاتره، چند بار بیچاره را کتکم زدن. حالا من طرفدار آقای منتظری نیستم. آقای منتظری عموما شاگردانش ملحد شدن. اصلا این اکبر گنجی شاگرد منتظری هست. خدمت شما عرض بکنم این کسانی که از مذهبی های ایران ملحد شده اند، اغلب اینها شاگرد آقای منتظریه. اغلب اینها شاگرد آقای منتظری، من نمیدونم که شاگرد خود چی یاد داده. اغلب اینها بله اینطوری شدن، منکر مسلمات مذهب شدن به خاطر دشمنی با اون نظام، با نظام خامنه‌ای. من طرفدار آقای منتظری نیستم، اما خب اینها در همون سن پیری به حالش رحم نکردن. چند مرتبه این خامنه‌ای سربازایش رفت رو کتک زد در همون پیرمردی 80 سالگی. یک آدم خب آدم دشمن آدم باشه درسته، همین که زندانی کردی، اما یک 80 ساله را کتک زدن این نهایت نامردیه. آدم حتی به دشمن خود نباید ناجوانمردی. چی به این برسه که استادته، چی به این برسه که تو پیش درس تو نامرد. من علمنی حرفا قد بلی فقد ملکنی. کسی که استاد آدم باشه او آدم خادم او هست. خلاصه بینندگان عزیز، خب شما او که استاد با اون طوری برخورد کرد، کسی دیگر مگر جرأت میدانه که به اینها اظهار نظر بکنه؟ مگر این فقط این قضیه که ما در مسائل سیاسی دخالت نمی‌کنیم. خب عاقل میفهمه که اونا در مسائل سیاسی اگر میگه ما دخالت نمی‌کنیم، چرا که پدرش را در میارن که اگر حرفی بزنن پدرش در میاره. تمام بیوت مراجع در اونجا جاسوس های دولت هست و نه یک جاسوس، چندین جاسوس و شنود میکنن، تمام حرکات اونها رو زیر نظر دارن. برادر عزیز من، شما دیگه باید خودتان درک بکنید که این جماعت اینها و برای فسق اینها همین کافیه، برای فسق این نظام همین کافیه که اخیار و صالحین از ترس اونها نمیتونن انتقاد بکنن، از شر اونها که میدانن که اینها به انواع مختلف و مکائد مختلف اونها رو سرکوب خواهند کرد و با بیرحمی کامل. خب همین دیگه اگر ما هیچ دلیلی نداشتیم بر فسق اینها، همین مقدارش کافی بود که اخیار و صالحین از اینها میترسن و از خوف اینها نمیتونن حرف بزنن. و این وظیفه شرعی مجتهدین ایران همینه، بیچاره ها که خودشان را حفظ بکنن از کشته شدن، همونطوری که قیام میکردن ائمه اطهار علیهم السلام در زمان منصور، در زمان متوکل و غیرهم. اما این که شما گفتید که من آقای خمینی را لعنت بکنم، برادر بزرگوار من، آقای خمینی از دنیا رفته. آقای خمینی از دنیا رفته. آقای خمینی بله صفات خوبی هم داشتن و ایشان صفات کارهای بدی هم، لغزش های زیادی هم داشتن و ایشان مثل بقیه مردم بله که معصوم نیستند و خوبی های دارن بدی های دارن، اینطوری بود. و لغزش هایشان خیلی شدیده، خیلی بزرگه. لغزش های آقای خمینی بله خیلی زیاده و همین انقلاب را کردم، این کارها که انجام شد دیگر، حالا این بدعت ها که وارد دین شد، ولایت فقیه، اینا همیشه مسئولیت آقای خمینی هست. حالا ما انتقاد خود را بر علیه ایشان مطرح میکنیم، میگیم این کاراش درست نبود، اما این که شما از من توقع داشته باشید که من ایشان را لعنت بکنم، برادر بزرگوار من، دیگر حالا حسابشان پیش پروردگار عالم و خداوند متعال، ایشان میداند که با ایشان چیکار بکند و علی کل حال ایشان از دنیا رفته. حالا اون چیز اینه که پیروی کردن از ایشان، خصوصا در خطاهای ایشان، اون کار درست نیست.
این که جماعت دجالی ایشان را به عنوان یک امام معصوم یعنی استدلال میکنن که امام امت این چنین فرموده، یعنی در کلام جماعت دجالی علما اینها سخنرانی میکنن برای مردم، دلیلشان حجتش ایشان چیه؟ میگن مگر امام امت این چنین نفرموده، امام امت این چنین گفته، یعنی این چنین او را معصوم قرار دادن و کلام او را حجت قرار دادن. خب این بطلانش خیلی واضح و روشنه. و ثانیا در خطاهای ایشان، بله از ایشان دفاع کردن و ایشان را تصحیح کردن و برای اون خطاها پافشاری کردن، اون مسلک ما نیست، اون راه ما نیست. جایی که کار خوبی کرده بله این خوبه، جایی که کار اشتباهی بوده بله سبب ضرر به دین رسیده، ضرر به مذهب رسیده، میگم که اشتباه. اما آقای خامنه ای که من ایشان را زیاد نقد کردم و به ایشان کدام احترامی ندارم و شما میگید که لعنت بکنید ایشان را، اصلا این جماعت دجالیه که نوشتم دیگه این خودش لعنت دیگه دجالیه که نوشته این خودش دیگه بدترین لعنت جان برادر. خدا خیرتان بده، خدا سلامتی بده. اما حتی آقای خامنه ای ما توقع داریم که ایشان توبه بکنه و از این ادعاهای بیجا که من ولایت دارم ولی امر مسلم، بابا سبحان الله، ولی امر مسلم، بابا آدم به اندازه دهن خود باید حرف بزنه. تو بله ولی امر مسلمی جان، استغفر الله. نه خود یک کمی پیش خود فکر بکن، توبه بکن از این ادعاهای بیجا و بله از مرجعیت، از این کارها که تو همگی خودت هم میدانی که اهلش نیستی، همگی اخیار میدانن که اهلش نیستی، چرا خودت را مسخره ساختی؟ درسته یک عده مردم از ترس و یک عده احمق نافهم دیگر هم ولی اونا از گول خوردگی برای تو شعار میدن، اما حقیقت با اینها عوض نمیشه. تو همون هستی که هستی، تو همون هستی که هستی، از دست تو خون بیگناهان میچکن. ما توقع داریم که و نصیحت ما به ایشان هم همینه که ایشان توبه بکنن از این کارها و اصلا از این امور دست بکشد و برود. این آخر عمرش رسیده و پیر شده، دیگر از گناهان خود توبه بکند، استغفار بکند و اعتراف بکند این ادعاها اینا باطل. دلیل خودش هم که میداند، بیننده این شبکه هم هست اینها کدام دلیل شرعی نداره. آدم به دروغ بیاد به شرع مبین افترا ببندد که من ولی امر هستم، من این مناسب را دارم. این خدایا این بدعته، این بدعت در دینه. تو نداری همچین مقامی، خدا به تو نداده، اهل بیت علیهم السلام نداده، تو اصلا اجتهاد نداری، تو اصلا خلاصی، کار تو وضع تو خیلی خرابه، تو اصلا خیانت تو در دین، مردم که دست از دین به خاطر تو خارج میشن، اسلام بدنام شده. بله شما اینا کنار بروید، اینا بگذارید که بله یک چند نفر از خوبان بیان، اونایی که با فاسق نیستن، جاسوس غرب، اونا حکومت بکنن، نه به عنوان حکومت اسلامی، نه به عنوان یک حکومت عرفی حکومت بکنن تا این که حضرت امام عصر علیه السلام ظهور بکنن. دیگر بله تشیع را به نابودی بردی، شیعیان عراق نابود شدن، شیعیان لبنان چند مرتبه اسرائیل اونها را نابود کرد، شیعیان افغانستان اگر امریکا مداخله نمیکرد بله قتل عام شده بودن و از بین رفته بودن. امام عصر علیه السلام شیعیان افغانستان را حفظ کرد، شیعیان پاکستان در سرحد نابودی رسیدن و همش به خاطر ثمرهای امین انقلاب و کارهای آقای خامنه‌ای. بینندگان عزیز، من نصیحت من به ایشان همینه، خدا شاهد ما دشمن این جماعت نیستیم، بدخواه این جماعت نیستیم. تمام کسانی که این شبکه را نگاه میکنن، از جماعت دجالیه، از علمایشان، از طلبه هایشان، از معممینشان، از اونهایی که مسئولیت دارن در دولت ایران، ما دشمن شما نیستیم. اما این راهی که شما میرید راه اشتباهیه. این راهی که شما فکر میکنید که هر کسی با شما مخالفت کرد او جاسوس اسرائیل، جاسوس، خدا شاهد اینطوری نیست، خدا شاهد اینطوری نیست. شما این راهی که شما رفتید، این راه اشتباه، راه اهل بیت علیهم السلام نیست و این راهی که شما میرید نه به مصلحت ایران از لحاظ میهن، قطع نظر از اسلام و شریعت، و نه به نفع مذهب و نه نفع تشیع هست. این کاری که شما میکنید از هر جهت باطله. شما عزیزان، شما خودتان اون دین را آنطوری که علماء اتقیا، اهل تقوا، علماء سنتی،
اونها فهمیده بودند، هنوز بقایای اون علما موجوده در حوزه های علمیه. اونها اگر مخالفت نمیتونن ظاهر بکنن، عرض کردم به خاطر ترس و وحشتی که دارن از یک طرف، و از دیگه طرف اینا هم جنجالشان با اسرائیل، با امریکا هست. از طرف دیگر اگر اونها میخوان میگن اگر اینا رو تضعیف بکنیم بعد اون کفار شاید قوی بشن برای اینا، از اون جهت اینا میترسن. خب شما از بقایای اون علما یاد بگیرید دین را، مذهب را، عقاید صحیحه را و بله همون طوری که شیعیان در عصر ائمه علیهم السلام زندگی میکردن همون طوری بر دین عمل بکنید. نصیحت من به این دجالیه اینه. اما خب دیگر برادر عزیز من، دیگر عالم دار امتحان و دار بلا هست و عده مردم نصیحت را گوش نمی کنند و خداوند متعال بله قبر و قیامت را حق قرار بده انشاءالله. در اونجا در روز جزا اونایی که حرف حق را نپذیرفتن اونجا مسئولیت دارن و پیش پروردگار.